عرض ادب به ساحت مقدس و مبارک حضرت بقیت الله الاعظم، روحی و ارواح العالمین له الفداء و عجل الله تعالی فرجه الشریف. صلوات دیگری محبت کنید. اللهم صل. از یک بحث خیلی مفصل و دامنه دار یک گوشه ایش رو داریم با هم گفتگو میکنیم. در دوران پیغمبر اکرم دو حزب مقابل هم قرار گرفتن. بعد از پیغمبر اکرم یکی حاکم شد و یکی منزوی. به مرور دو دین اسلام حداقل ساخته شد و حاکم در حال حذف محکوم بود. چجوری اینجوری شد و اینها رو یه جای مفصل بنزه که وقت بوده در 12 ساعت گفتیم. اینی که عرض میکنیم خودش مستقلاً هم میشه فهمش کرد، ولی طبعا ادامه اون مبحث دیده بشه دقیق تره، عمیق تره. تا به مرور دو تا اسلام مقابل هم قرار گرفتن با دو تا تفکر کاملا جدا از هم. اگر کسی حواسش پرت بود و افراطی یا تندروی یا غلو میدید علل اسلام السلام سید الشهدا یا سملج الباب الدین حضرت زهرا سلام الله علیهما رو که دین پوسید چی شد، روز عاشورا میدید که اتفاقی که افتاده دو اسلام واقعا، اون همه وقاحت و وحشیگری و اینها. ته جنایتی که میخواستن به سید الشهدا معاذالله نسبت بدن چه بود؟ تهش این بود که بگن مانند جملی هاست دیگه. تهش این بود که در برابر امام به حق ایستاده دیگه. نهایت جرمی که سید الشهدا صلوات الله نعوذ بالله معاذالله میخواستن نسبت بدن این بود که جمله. و امیرالمومنین چه کار کرد تو جمل؟ دو رفتاری که بی ربطن به هم، دو اسلامی که قابل جمع نیستن با هم دیگه، مقابل هم قرار گرفتن. همه تلاش همین جریان این بود که ما زوم کنیم روی عاشورا. عاشورا از این جهت که با یک معصوم این رفتارها صورت گرفته اعظم مصائبه، اما عاشورا یک تکرار مکررات. بارها قبلش و بعدش اون شیوه وحشیگری رخ داده، اون مدل زیست، اون مدل تفکر رخ داده. کربلا با یه معصوم اتفاق افتاده، از این جهت اعظمه. نه از این جهت که خیال کنیم یک کسی مثلا فرض بفرمایید که رفتارها در روز عاشورا ناگهان خشم باعث شده که عصبانیت صحنه باعث این اتفاقات افتاده باشه. نه خیر، نشد. بعد اومدیم یه کار غلطی کردیم که مجبور بودیم. اونم این بود که بگیم امیرالمومنین اینجوری عمل کرد سلام الله علیه، معاویه اونطوری. نخواستیم قیاس کنیم، ولی بالاخره دو اسلام دو تام رئیس داره. الان معلوم بشه که اینا چه شکلی فکر میکنن. بعد اومدیم عرض کردیم اون وحشی ترین آدم ها، وحشی ترین آدم هایی که رئیس غارات بودن و قتل عام بودن و امثال اینها، مثل بصر، مثل ضحاک، خوش انصافا نکردن 4 تا آدم سفید رو منبر ببرن. همینا شدن آخوندهای محدث، همینا شدن اهل عدالت، همینا شدن علما، همینا شدن محل اعتنا. دیروز از البانی خوندیم که حالا جزئیات شد دیگه تکرار نمی کنم که چرا ما سر قبر کسی نمی رویم، مثلا سر قبر مبارک پیغمبر، چون آقام ضحاک ابن قیس رضی الله عنه، گفتید کتاب نشون دادم دیگه، استناد به او کرد. به کی؟ به کسی که امیرالمومنین بعد از هر نمازش نفرینش میکرد یا در قنوت نمازش نفرینش میکرد. جزء رؤسای غارات بوده. یعنی همون جانی شد معلم. حدیث برای معاویه درست میکرد که اصلا حکومت برای ماست، برای قریش، منظور ما بنی امیه است. شد راوی، شد استاد عقیده.
و امروز هم انکار نمیشه و درجه روایات آقای ضحاک ابن قیس صحیح علی شرط مسلم. یعنی مثل میگن نقره فلانی، عطر سجواد، یه همچین چیزی، برنده، طرف برندم هست. یه کار دیگه هم کردن که شما ببینید اصلا حالا اسلام هم دست و پای من رو بسته، این ایام هم اسلام بیشتر دست و پای من رو بسته. این رو به شما عرض کنم، ما هرچه داریم هرچه میخوریم از خائنین داخلی میخوریم. در میان شیعیان خائنانی هستند که به مکتب خیانت میکنن و خدا اونها رو با دشمنان اهل بیت محشور کن. به همین جهت من بیشتر سکوت میکنم چون مسیر رو منحرف نکنن و یعنی حرف زیاد بود. گوشه های از قدرت به دست خائنینه، اینو به شما عرض کنم. حرف زیاد. نفوذ که فقط تو خونه پیغمبر نیست، نفوذ همه جا هست. هر جا مهمه نفوذ هست، هر جا قدرت و پول هست نفوذ هست دیگه. ما با درایت تر از رسول الله که نداریم، البته او باید به ظاهر عمل میکن. نفوذ هست دیگه، نفاق هست، نفوذ هست روشن. الان هم هست به وفور، داغ هم هست. خلاصه یه جریانی شدن آخوندای محدث، حالا یه قدم اینو میبرم جلو، سربازان اصلی معاویه شدن محدثان ثقه مورد اعتماد. سربازان امیرالمومنین در صفین شدن کذاب. بعدم میگن آقا ما بارها این شبها گفتیم اصلا بحث ما با عموم مردم، عوام، بیخبران نیست. اونا بیشترین مظلومانی هستن که تلفات این وقایعن. چه میدونن کی چه بلایی سرشون آورده. اسم اهل بیت بیاد گریه میکنن. ما با عموم مردم کار نداریم، امید نجاتشون هم هست. با اون کسی کار داریم که حقیقت را میداند. برای جنایت معاویه امیرالمؤمنین را مقصر میکنه. ناصبی صدای علمای اهل سنت رو هم در آورده ولی قدرت دستش. یاران امیرالمؤمنین شدن دروغگویان. یاران معاویه تو لشکر قتله، وحشی ها، چنگیز ها شدن آیت الله العظمای اون طرف. حالا یه نمونه فقط عرض میکنم که شما ببینید باور نکردنیه. یه مسئله بود برای اینکه معاویه سفید شود نباید در لشکر امیرالمؤمنین آدمهای سابقه دار باشن. بگن هرچی بدری، احدی، خیبری، انصاری، مهاجر همه در سپاه علی ابن ابی طالب صلوات الله علیه. گرچه یه تذکر هست که ابن ابوالحدید گفته من حرف او رو بگم بهتر از این که شیعه بگه، اونو بعدن میگه. سپاه معاویه خبری نبود که عمار وایساد وسط میدان یه نگاه کرد گفت به به احد بود، روبرو همینا بودن، ما همینا بودیم اونام همونا بودن. اسمش احد بود، حالا اسمش شد صفین. همین آدما مقابل ما وایستاده بودن و همین آدما با پیغمبر بودن. اینور پرچم پیغمبر بود هنوز هست، اونورم پرچم ابو سفیان هنوز هست. همونه، این همونه. خب این بد بود دیگه، اعتبار رو خراب میکرد. لازم بود تخطئه بشه این که در سپاه علی ابن ابی طالب انصاری هست، بدری هست، این باید خراب بشه. لذا یه نمونه فقط برای شما عرض میکنم ببینید. یه نمونه. این کتابی که براتون آوردم 1 سال نیست چاپ شده، برای بار اول در دنیا. یه شخصیتی داریم در میان محدثان اسمش جناب آقای ابن جوزیه. اگه یه وقتی وقت بود یه 2 ساعت میشد راجع به این حرف زدن. بعضی آقا درجه سوختگی پدرانشون انقدر بالا میره که پدر کریسپیان، تا یکیشون این حضرت شیخ ابن جوزیه. اگه وقت بود قشنگ بحث علمی میشد کرد که چه خائن کذابیه و کارویژش دروغ اعلام کردن احادیث فضائل امیرالمومنینه. حالا این بحث داره گسترده که چه کرده این آدم.
و اگر کسی این آدم رو بشناسه که چه کذابیه، بگه ماست سفیده، دیگه کسی باور نمیکنه. بعضی وقتا میگن آقا مثلا قرینه برای جرم فلانی چیه؟ اتهام. میگن 2 سند. یه وقت میگه 252,000 تا سند. اینطوریه. از بزرگان علمایی که به ناسبیگری حتی شهرت دارن میگه کسی دین داره به نظر ابن جوزی توجه نکنه، نه شیعه ها. خیلی آدم خلاصه ترده، سخاریه خلاص. ببینید چی میگه. میرسه به یکی از یاران امیرالمومنین به اسم حبه اورنی. میگه حبه ابن جوین الاورنی یروی عن علی، از علی ابن ابی طالب حدیث نقل میکنه و یکذب فیما یروی، و دروغ میگه. چی کار کرده که دروغ میگه؟ دروغ گفتن اینجوری باید باشه. ببین من بگم از عینکش معلومه دروغ میگه، از کلاهش معلومه دروغ میگه، از لباس این معلومه چرت دارم میگن. چون از عینک و کلاه و لباس که معلومه است که دروغ میگه. کسی که دروغ میگه دروغ میگه. اصطلاحا میگن انحسن باید باشه، یعنی ببینی یه جا دروغ گفت، ساعتش آبیه پس دروغ میگه. این معلومه چرند داره میگه. دلیل اینو ببینید، نمیگه چون دروغ میگفت، میگه یار علی دروغ میگه. چرا؟ چون روا، چون گفته ان علیاً کان معه بصفین 80 بدریه، چون گفته 80 نفر اهل بدر در صفین بودن، در حالی که فقط خزیمه ذوالشهادتین تو صفین بوده، یکی بیشتر نبوده. چرا میگه 80 تا؟ نویسنده کتاب که نقد میخواد بکنه اسمش علاءالدین مغلطایه، میگه که بابا خود علی ابن ابی طالب بدری بوده. حکایت اون مرحوم مدرس بود، نوشته بودن 0 رأی. گفته بود بابا خودم که رأی دادم، بگو یکی اقلا، من خودم به خودم رأی دادم. علاءالدین مغلطای میگه بابا تو میخوای یکی رو بزنی، یه دلیل بهتری جور کن که معلوم هم نشه کجا رو میخوای بزنی. میگه عمار که دیگه همه لبو فروشان بلدن، عمار شهید صفین، سهل ابن حنیف، مالک ابن تیهانه، این همه آدم لیست کنید 50-60 تا اسم داریم. چرا میزنه؟ چون خود زایه دیگه. بگن در سپاه علی ابن ابی طالب اهل بدر اونجا بودن. عرض کردم پسر داییش معاویه تو سپاه معاویه نرفت، معاویه بهش گرفتش، اسیرش که بعد کشتش. گفت بی انصاف تو پسر دایی منی طرفدار علی؟ گفت بابا هرچه صوام قوام مهاجری انصاری، هرچی اهل نماز و روزه و پدر مادر معلوم مادرای یه شوهره، اینا همه اون ورن، مهاجری و انصاری، هرچی فلان فلان شده ناپاک زاده منافق تو ساخه، بر من حیفم میاد. یعنی خط روشن بود. میگه کذاب. حالا اینجا رو نگاه کن، این یه خط بوده در طول تاریخ. بعدم میگن دوست داریم، ما که علی را دوست داریم. یک دونه از اینا رو پیدا کن بگه من علی را دوست ندارم. با منافق انقدر بلده که خلاصه هفته اول لو نره دیگه. اینو ابن ابوالحدید نقل کرد، بعد یه جوابی خودش داده که نشون میده اگر کسی دنبال حق باشه تو هر مذهبی باشه حق رو پیدا میکنه. میگه ابو حیان توحیدی، اینم یادم مهمی کار ندارم، خیلی اصرار داشت که در صفین فقط خزیمه ذوالشهادتین معروف، فقط اون تو سپاه علی سلام الله علیه بوده. الان شما دیگه میدونید چرا انقدر اصرار داشت. چرا اصرار داشت؟ چون اگه تعداد بدریین زیاد بشه حق و باطل خیلی روشن میشه، بهتر انکار بشه، لاپوشانی بشه. چند میگیری گریه کنی، یا جا میگن چند میگیری حذف کنی، چند میگیری پاک کنی. خیلی از این آدمایی که این ایام ما خزعبل میگن، آقا بدونید خیلی از اینا از سفارتخونه ها پروژه دارن. بیا بزن به هیئت امام حسین، بیا بزن به اعتقاد مردم، بیا بزن به شهید سلیمانی.
یقینا پروژه است، پولشو میگیره، میگه پستی چند، یه پست بذاری چقدر، 2 میلیارد خوبه. بعد یه چرندی میگه، بعدم برای اینکه محاکمه نشه یه چرندی روش میگه. پروژه است اینا. 100 تا 99 تاش پروژه است. کسی که شبانه روز رسانه علیه اسلام و انقلاب داره، به ویژه امام حسین، ببین دم محرم که میشه تمام اونایی که ضد انقلابن ضد امام حسین میشن، چون میدونن اگه امام حسین رو بزنن هیچی نمیمونه، انقلاب که هیچی نمیمونه. همه میرن سراغ این که به فقرا کمک کنیم، چقدر زیارت، چرا چی یه سری حرف تکهی شما جواب دادی قبلا. من یه وقتی رفتم تو بقی، یکی بود داشت حرف میزد، من نمیدونستم این ضبط صوته، فکر کردم آدمه. اون میگفت اینجا شرک، اونجا فلان، من گفتم در فلان کتاب اینه، در فلان کتاب اونه. بعد دیدم میگفتم عمو اون داره حرفا رو تکرار میکنه. در هیئت انسان یک ضبط صوت بود و قرار نبود بشنوه. بعد که من زیاد گیردم شورت‌ها منو بردن. مباحثه نیست که اونجا بگه حرف میزنن چون هم جواب بده. اون پول گرفته میگن اینا رو تکرار کن. این مثلا 15 تا جمله رو میگفت برمیگشت از اول. من میرفتم جلو میدم چشاش تکون میخوره، فکر نمی‌کردم رباته، ولی ربات بود، آدم بود ولی مانند ربات عمل میکرد، نمیشنید. بهش آموزش داده بودن، عصبان چکم زدن، تو پلیسا هستن نگران نباش، تو این حرفا رو تکرار کن. پاسخ رو باید به کسی داد که اهل پاسخ. امیرالمومنین به معاویه فرمود من جواب تو رو نمیدم که، جواب به مردم میگم بفهمن، تو لایق نیستی جوابتو بده. بعضی اصلا لایق واکنش نیستن، اونا رو باید کیفرخواست بریم آقا این کدوم سفارت خونه ای پول داده این همچین حرفی بزنه. وقتی دیدید کلا اینو بدونید اگر یه نفر اومد گفت 2 تا 5 تا، این 1% احتمال داره دیوانه باشه، 99% پول گرفت. در تاریخ اگه وقت داشتم توضیح میدادم، در تاریخ هر جا خیانت هست نفهمی عمدی هست. کلا آدمی که نفع داره نفهمی عمدی پیدا میکنه. تا حالا با کسی مشکل مالی پیدا کردی، هرچی فاکتورا رو نشون میدی به هر عاقلی بگی معلومه. اومده بودن پیش من گفت حاج آقا ببین این 17 میلیون به حسابش ریختم، چند بار من گفتم اینم 34 میلیون واریزی. گفت آقا 17 به اضافه 34 چقدر میشه؟ گفت نه ببین حاج آقا. گفتم آقا نه ببینو ول کن، 17 به اضافه 34 چقدره؟ جوابش که 51 نمیگفت، جایی میگفت یعنی 51 میلیون بدهکارم. نمیخواست بگه. من نبفهمم پول ندم بیشتر میارزه برای او که دزد دیگه حلال حلال نمیفهم. کلا هر جا زن و شوهر که دعواشون میشه ببینید چقدر بی منطق میشه طرف، چون نمیخواد به غلط کرد. کلا نفهمی عمدی علامت منفعته، نه نفهمی هی توضیح بدی آقا 2 تا 4 تا میگی نه ولی 5 تا. نفهمی عمدی علامت اینی که خورده برده کریسپیه، یه چیزی یه طوریشه این. لذا پاسخ علمی نباید به او داد که اومد کیفرخواست براش ببرن دادگاه، این چه این حرف خزعبلو گفتی، دفاع کن. با احترام تشریف ببرید دادگاه، این کارو کردی، مثلا تشویش اذهان عمومی کردی، توهین کردی، هر کار کردی. به کس خاصی کار ندارم، گرچه به اون کس خاصم منظورم هست، یعنی نه منظورم کس خاصی نیست، ولی او هم از این قاعده ممکنه مستثنا نباشه. او باید توضیح بده چرا این حرف بی خود زدی. خب تو که میتونستی 3 خط توضیح بدی همه بفهمن، مثل آدم از اول میگفتی، چرا همچون خزعبلی گفتی؟ چند روزم صبر کردی؟ قطعی نمیگم ولی احتمال خیلی زیاد پروژه است. هر سال هم داره تکرار میشه در قالب افراد مختلف، داره تکرار میشه. اینجا هم همینه. وقتی شما میبینید همه میافتن به این که هیچ بدری در سپاه علی ابن ابی طالب نیست، چون یک مرضی هست، چون نباید بدری در سپاه امیرالمومنین باشه. چون این بدری تو سپاه امیرالمومنین باشه حقانیتش روشن میشه. بعد اون هم آدمی که اون وسط کشتن و کی کشته، کی از همه قاتل تره، کی از همه جانی تره، کی از همه وحشی تره، اون معلوم میشه دیگه. نمیتونن دیگه علمش کنن، چون نمیتونن علمش کنن مجبورن انکار کنن. حالا نگاه کنید ابن ابوالحدید میگه از این مثالا دیگه جا نداشتم، چون بغلم جا نبود. به قول وهابی‌ها میگن خدا هم یه صندلی داره، یه 4 انگشت جا گذاشته پیغمبرش بشین. تنها چیزی که از خدا از نظر وهابیت بزرگتره ارزش
کرسی صندلی خداست که میشینه، بغلش هم پیغمبر میشینه. لذا کرسی 4 انگشت از خدا بزرگتر، ارضی. منم جا نداشت، حساب کردم، محاسبه کردم چقدر جا داره، اون کتاب دیگه نیورد. این که یعنی افرادی که خزعبل گفتن هیچ بدری در صفین نیست جز خزیمه، این دوتا نیستن، کتاب زیاده، جا نبود. ملاحظه قطرش و اینا رو کردم. خلاص ابن ابی الحدید میگه ابو حیان توحیدی میگه صف بایستاده که جز خزیمه در سپاه علی نیست. میگه بابا هم نگاه کنی ریختن بدرین تو سپاه علی. بعد یه حرفی میزنه که به به خدا میدونه آدم 1 سال سینه خیز بره این جمله رو بشنوه میارزه. میگه اینا خودشون میدونستن لعلموا انه لو کان وحده، اگر علی تنها بود و حاربه الناس کلهم اجمعون، تمام بشر اون طرف بود، علی سلام الله علیه این طرف، لکان علی الحق و کانوا علی الباطل. میگه علی به بدرین نیاز نداشت، اینا علامت برای گیجه ویجا تشخیص بدن. وگرنه یک طرف علی باشه مع الحق و الحق مع علی. علی به بدرین نیاز نداشت، بدرین به امیرالمومنین نیاز داشتن که در قیامت بگن از بین 300 و چند تا بدری چند تاش صفینی هم هست، بهش میگن بدریون صفینی. همه بدریین توفیق نداشتن در صفین شرکت کنن، یا مرده بودن یا شهید شده بودن یا نیومدن، 80 تا اومدن. که علی نیاز نداشت که تو هی زور میزنی کتمان کنی. حق روشن بود اما بودن، چرا دروغ میگی؟ یه ویژگی که در مباحثات مکتب اهل بیت با دیگران هست دروغ گفتن اونهاست. آقا تو اگر یه دینی دفاع میکنی چرا دروغ میگی؟ حرفتو بزن. 2 نفر 2 تا نظر ممکنه داشته باشن، 2 تا پزشک ممکنه درباره عمل کردن یه نفر 2 تا نظر داشته باشن. نیاز به دروغ نداره. کی نیاز به دروغ داره؟ کسی که یا مشتری جمع کنه یا به پولی برسه، به جایگاهی برسه. حالا یه قدم بریم جلو. این طرف چنگیزها رو، ضحاک‌ها رو برداشتن کردن محدث. یه مثال براتون بزنم با اینکه وقت نیست، تعجب کنید. ضحاک شد محدث، یکی دیگه هم خب به لطف اینکه سکانس به سکانس این مختار رو حفظید، عمرو بن حریث هم بلدن کیه. یه جانیه وحشی شبیه ضحاک، قاتل میثم تمار، رئیس شرطه های کوفه، برشته، پدر برشته. دیگه همه میشناسنش، دیگه سرچ هم بکنید معلومه کیه. وحشی ها شدن آخوند. آقا خوبه ما بیایم بشیم تفنگدار، دیگه پا تو کفش بقیه برای چی میکنی؟ خیلی عجیب. آدمای سفید رو می آوردن آخوند میکردن، خیلی راحت تر بود. نمیدونم برای چی این کارو کردن. شاید خیلی اینا به اینا وفادار بودن که محدثا همون وحشیای لشکر بودن. یکی عمرو بن حریثه. اینا این عزیزایی که این جلوان میبینن، عمرو بن حریث تو این سبزه نوشته داره. عمرو بن حریث روایت میکنه، استفاده کنید از محضر عمرو بن حریث. میگه رأیت علی یضرب الناس بالدره، دیدم علی افتاده تو کوفه به کوب همه رو داره میزنه. این چه تصویری، خونه به خونه. انگار مثلا بگن آقا شهردار منطقه گفته که امروز روزی بچهای منطقه یک که بچهای مسجد گیاهی تو خونه ها بمونین، خونه به خونه میزدن. چرا آخه؟ راوی کیه؟ عمرو بن حریثه. یکی مثل ضحاک، مثل بصر، آدم غارتگرا، وحشیا. نوبت خونه من که شد، گفتم برای چی میخوای بزنی؟ گفت تا دیروز حاکمان ظلم میکردن، حالا مردم به من ظلم میکنن، فکر میکنن من بلد نیستم. اگر این تصویر خزعبل رو کسی باور کنه، چه تصویری داره از امیرالمومنین ارائه میکنه؟ اسم کتاب الزهده، که حالا میگم چرا. این چه ربطی به زهد داشت این وسط؟ در زدن زهد داشت یا این در کتک خوردن؟ چرا اسم کتاب الزهد گذاشتی؟ کتاب الزهد چه کتابیه؟ فراوانه. میگه کتاب الزهد دیگه هم آوردن ازش میخونن. کتاب زهد چه کتابیه؟ کتابیه که اینا این آدم وحشیه رو آوردن سفیدش کنن، آخوندش کنن، حدیث بگه،
خب لازمه که یه خورده به این بتونه عبادت بزنن، یه خورده بتونه زهد بزنن، بخوره دیگه. مثلا مردمی که رفتن تشییع جنازه مرحوم آیت الله بهجت، چی داشت آقای بهجت جز یه معنویت؟ ها شما کدومتون نیم ساعت سخنرانی او رو پشت سر هم شنیدید؟ اگه شنیدید دست بلند کنید ببینم. معنویتش بود که مردم میلیونی رفتن تشییع او. درست؟ اگه به شما بگن این کاشانی که داره میاد گفته 15 میلیون بریزید به حساب من، اوکی شد میام، نمیشینی دیگه. مثل اون عزیزمون از اول تو گوشی هستی، گوش نمیدی که، میگی برای چی گوش بدم؟ این موقع اول پولشو گرفته. یه ذره باید معنویت احتمال بدی، وگرنه گوش نمیدی. برای چی گوش بدی؟ قبول دارین؟ ما باید رنگ بخور، بتونه زهد بزنن، بتونه عبادت به طرف بزنن، که حالا نمونه‌هاشو میخونم. این وسط به اونا که میخوان بتونه عبادت بزنن، این طرف هم میزنن به امیرالمومنین. لاکار زاهدا کیان؟ عبدالله ابن عمر، کسی که عملاً تئوریزه کننده قتل سید الشهدا، اینقدر از خوف خدا گریه کرد چشاش نابینا شد یا کم بینا شد. عبدالله ابن زبیر که اونم الحمدلله، البته اون عبدالله ابن زبیر واقعی بسیار خشن‌تر از این است که اینجا شما دیدید. 3 روز روزه میگرفت، از هوش میرفت، دائم سرم، مثلا اورژانس یه خلاصه ماشینش جلو در یه خر اورژانس همیشه جلو در خونه اونا بود، همیشه این حالش خراب بود، از بس نمیخورد، روزه بود، عبادت. بعد اینا رو بسازن دیگه کم کم. و نکته مهم اینه که فردا انشالله به این میرسیم. مردم آقا تو این بازی های علی و معاویه، درگیری ها، بازی هایی که معاویه را انداخته، منظورم بچهشون مریض بشه دیگه، اینجا میگن بریم ببینیم کی دعاه. باید یه در رو باور کنن. یه کار جدی کردن که معنویت یه در رو باور کنن و باورم کردن. اینجا هست، روش فقط نمیخونم که وقتو نگیرم. یه منبری داشتن به اسم وهب ابن منبه به عنوان مثال، که این اصلا از این سیاستمند هنرمندای جاهل حدیثه. بسیاری از خزعبلات یهودیان و او وارد روایات ما کرد، ولی انقدر اینو تکریم کردن، تجلیل کردن که وقتی مرد مردم انقدر ریختن تشییع که بچه هاشون شفا بگیرن، رزقشون زیاد بشه، بخت دخترها واز بشه، پسرها وضعشون خوب بشه، که پلیسا با شلاق مردم میزدن که گفتن الان فاجعه منا میشه. یعنی باید معنویت درست بشه که مردم گیر کردن در خونه اهل بیت نرن. در خونه اهل بیت رو با بگیر و ببند و خشونت بستن. کسی پشت سر امام سجاد فردا میرسیم، نماز خون کشتنش، اقتدا نداریم. اینور خب یه معنویت جامعه لازم داره. معنویت حاج آقا وهب ابن منبه، حاج آقا ضحاک، حضرت عمرو ابن حریث. کار به جایی رسید که نماد عفت شد. هند نماد سید امت بودن شد معاویه. یه بخوام توضیح بدم ساعت رو نگاه میکنم وقت نیست. تنها حدیثی که از حضرت هند رسیده در تعجب شدید از این که زنی غیر کنیز دچار فحشا شود. تنها روایت او اینه، نماد پاکدامنیه. او تو لیگ دسته یک بعضی از رقابت ها با اقتدار در صدر جدول بود دیگه. یعنی یه وقتی جلاد و شهید و اینا رو جابجا میکردن که اصلا کسی بهش فکر نمیکرد. امیرالمومنین فرمود که فرو الغنم مغلوبن، پوستو کندن از گوسفند چپه جورید، همه چی برعکس شد. نماد صبر و شکیبایی و سیادت معاویه، نماد عفت هند. حالا یه نمونه اینجا ببینید.
من دنبال چیم از این حرفا تا اینجا؟ دنبال این بودم، یعنی اگر یه نفر اینو باور کرده باشه، نه حفظ کرده باشه، که کربلا تکرار مکرراته، سوء استفاده از مقدساته، یه بار با گوساله سامری، یه بار با شتر جملی، یه بار با قرآنهای سفینی، یه بارم با تکبیرهای عاشورایی و بعدش و قبلش یک منهجه، یک این وحشیگری، یه فکره، کارمو کردم، باورش اگر اتفاق بیفته و اون طرف مقابل علی رغم اینکه این روشا رو میدونه خیانت نمیکنه. دیدید اون مسیحه گفت علی میدونه سلام الله علیه اگر اینها رو ببخشه سر برگردونه از پشت دشنه رو تا دسته تو شکمش میکنن، ولی بخشید. میبخشه با اینکه خیانت اینا رو میدونه. اهل خشونت بی حد و حصر نیست. میفرمود هر کس توبه کرد بپذیرید. تو کربلا ما دیدیم هر رو پذیرفت. قبلش هم همین بود، اصلا دستورالعمل امیرالمومنین بود که هر کس توبه کرد بپذیرید. حالا سید الشهدا صلوات الله علیه کمال اینه. این یه رونده مستمرن، اونم یه رونده مستمرن. حالا این نمونه رو ببینید. یه بارم این حادثه در جمل رخ داد. من یه شب گفتم امیرالمومنین و معاویه، کربلا، واقعه حره رو دیگه نگفتم. یه بارم جمل رو ببینیم. این جمل هم همون شکلیه. من براتون تعریف تاریخ جمل رو برید بخونید، میگید چقدر شبیه کربلاست، یا کربلا چقدر شبیه جمله. اومدن و گفتن آقا ما بریم مکه و بیایم. وقتی رفتن حضرت فرمود اینا میخوان خیانت کنن. نگاه کنید، ابن عباس گفت چرا اینا رو دستگیر نکردی؟ امیرالمومنین علم امامت داره. فرمود سندی بر خیانت اینا که نیست الان. بی سند نباید کسی رو گرفت. یعنی اون هنوز چیزی بروز نداده که من میدونم چون امامم، ولی فرمود اگر اینجوری باشه که لملأنا السجون، باید زندانا رو پر کنیم بگم کیا پدرهاشون برشتگی داره. من که میدونم، ولی تا بروز نده محکمه پسند من این کارو نمیکنم. که به ما هم یاد بده که تا کسی در یه محکمه عدلی محکوم نشده الکی بهش بهتان نزنیم، تهمت نزنیم، فجازی هم دیگه رو نشوریم، نکوبیم، نجوییم. تا دادگاه عادلی که اشتباه نکرده، حکم نکرده، بی خودی به کسی چیزی نگیم. اینا رفتن از مکه به سمت بصره. حاکم بصره اینا رو تحویل گرفت. بالاخره یکیشون همسر پیغمبر بود و یکیشون هم طلحه و زبیر بود و بفهم. بعدم گفت خب ما هم شیوه امیرالمومنین، تا با ما نجنگید با شما جنگ نداریم. اونا گفتن ما جنگ نداریم. اومدن تو شهر ناغافلی شورش کردن، 700 نفر رو کشتن به دستور عایشه صبرن. یعنی گفت یه جوری بکشید که بقیه جرأت نکنن باهاتون بجنگن. یعنی چقدر شبیه، نه؟ یه منطقه، چون یه منطقه. بعد رفتن حمله کردن به بیت المال. 40 تا از اولیاء خدا جز یاران امیرالمومنین بودن. اینا رو گذاشته بودن بیت المال بصره، خیلی پول توش بود. اینا رو تکه پاره کردن. وارد بیت المال که شدن، خیلی پوله، اینقدر ما نمیتونیم مصرف کنیم. واقعا بعضی یه جور دزدی میکنه، آدم فکر میکنه که یه کارگروه عدد چجوری باید مصرف کرد. خدا هر کسی که از بیت المال مسلمین میدزده او رو با متوکل و قاتل حضرت زهرا محشور کن. هر کی هم در مجازات شله و تساهل داره شریک جرم او قرار بده. هر کس مردم رو ناامید میکنه از دنیا و آخرت خودش ناامیدش کن. اینا رفتن تو بیت المال، خیلیه، 3 تا بودن، همینجوری سهمیه‌ای برداشتن بدن دیگه. انقدر نمیتونن خرج کنن. بعد اومدن بیان بیرون، دیدن بیت المال چیکار کنیم؟ مخزنو کلیدو بدیم به کی؟ طلحه و زبیر و عایشه هم دیگه نگاه کردن.
سلام الله علی امیر المؤمنین که میگفتن اگر شب چیزی میرسید نمیرفت خونه، پخش میکرد، تقسیم میکرد، میتونست بره مسجد نماز بخونه. اون جایی که خالی میشد و جارو میزد الله اکبر نماز بخوند. در این مکانی که من حق مردم رو پرداخت کردم محل عبادت، به جای کردم تو مسجد اینجا نماز بخون. اون یه شیوه است، اینم یه شیوه. همینجوری دامنا رو پر کرده بودن که برن به رفقا، چون رفقا اینا پول بگیرن باهاشون همراهن. این تو رو چیکار کنی؟ دست کی باشه؟ همدیگر که نگاه کردن دید من به همه اعتماد میکنم جز شما دوتا، هر کدوم 3 قفل زدن. همین بسه برای اینکه معلوم بشه جمل چیه. همین بس. به شما بگن امیرالمومنین و امام حسن امام حسین یه پولی یه جا داشتن 3 قفله کردن، همین بسه که این 3 تا معصوم نیستن، دنیا خواهن نستجیر بالله. توجه کردی؟ یعنی مقدس ترین افراد این کارو بکنن تکلیفشون معلومه. اینا همینجا جملو باختن، 3 قفله کردن. حالا دیگه وقت نیست بخوام همه جملو توضیح بدم که ببینید چقدر طلحه شبیه معاویه و معاویه شبیه زبیره و زبیر همه شبیه همن. اینا یه منطقه، اونام یه منطقه. روز جنگ شد. باید از یه تقدساتی استفاده کنن و اینا خون نمیده کسی که. الان من بگم آی مردم بیاید من میخوام برم بجنگم، هر کی من بیاد کشته میشه، کسی میاد دنبال من؟ برای چی بیان؟ همسر پیغمبر ببینید چی گفت. میدونید که جمل رو ایشون اداره کرد، چون روز جمل زبیر همون اول کار با روایتی که امیرالمومنین خوند گیم اوور شد، رفت از صحنه بیرون. طلحه هم شل شد، یه جون بیشتر براش نمونده بود، مروان از پشت با تیر زد. اونم اصلا نباید جنگ اتفاق میفته. اصلا امیرالمومنین روایت رو خوند که جنگ نشه، نمیخواست بکشه آخه. حضرت که دوست نداره آدمو بمیرن. این خانم یه تنه جنگو اداره کرد با این تعابیر. گفت یا بنی، بچه به عنوان مادر مؤمنان، فرزندان من، الکره، حمله، اصبروا، در راه خدا شکیبایی ورزید، فانی ضامنة لکم الجنه، من ضامن بهشت شما. اینو داشته باشین، من ضامن بهشتم. خب بعد برای اینکه اینا رو داغ کنه چیکار کرد؟ میدونید که تو بعد پیغمبر اکرم 3 تا معجزه داشت. یکی این بود که یه مش خاک برداشت، یا پرت کرد یا پاشید یا فوت کرد، فرمود شاهت الوجوه، یه مش خاک پر ذره است، تو چش همه کفار بعد رفت. ایشون هم خواست شبیه سازی کنه، یه مش خاک برداشت پرت کرد، گفت شاهت الوجوه. بلا فاصله امیرالمومنین فرمود، اونجا خدا به پیغمبر فرمود و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رمی، تو ننداختی خدا انداخت که اینجوری معجزه شد. تا پاشید امیرالمومنین فرمود که و ما رمیت اذ رمیت ولکن الشیطان رمی، شیطان پرت کرد. حالا ما اگر تعصب شیعی نداشته باشیم، این وسط کی درست گفت؟ روشنه. در بدر وقتی معجزه الهی بیاد، کم من فئة قلیلة غلبت، فتح هم پشتشه، معجزه خدا غلبه است. اینجا غلبه نکرد دیگه، درسته؟ اینجا شکست خورد. چه شکستی؟ وقتی شکست شد گفتن امیرالمومنین میگه برگرد مدینه. چرا مدینه؟ چون مدینه پر از اصحاب قدیمی، بین 6 تا 25 هزار تا، یا شیخ مفید داره 40 هزار تا کشته داره جمل. همه سقلمه میزنن، همه خلاصه ملامت میکنن. خدا گفته بود و قرن فی بیوتکن، بشین در منزل. شما رفتی این هم آدم کشته شد. همسرای پیغمبر گفتن دیدی بهت گفتم، مگه من نگفتم؟ ام سلمه میگه من نامه ننوشتم. توبیخش میگه نمیرم مدینه، نمیرم، همین بصره میمونم. حضرت فرمود بصره نمیذارم بمونی. گفت پس میام پیش شما کوفه. گفت خیلی ممنون از محبتتون، همون مدینه تشریف ببرید. مدینه بری. ایشون یه آدم به شدت فعال رسانه‌ای بود، از اینا که 4 تا اکانت توییتر داره، اونم خیلی فعاله. اما تو اون چند سال به محاق رفت.
همه حسابات تعلیق، حرف نمیزد. تو خونه همش گریه میکرد. کسی که میگفت من ضامن بهشتم همش گریه میکرد. مثلا کجا رو ببینید؟ این تو اینترنت کتاب میتونید پیدا کنید. تفسیر ابن عطیه اندلسی ذیل این آیه و قرن فی بیوتکن، آیه 33 احزاب، میگه آقا این کلا همش گریه میکرد. چرا؟ چون یه عده جوون حزب اللهی بودن، آتش به اختیار، میرفتن زیر پنجرهش میگفتن و قرن فی بیوتکن، این گریه میکرد. چون اگر گریه نمیکرد دیگران گفتن شاد این همه آدم کشته شدن با اشتباه فاحش غلط بیانه، گریه بکنه که اقلا یعنی پشیمانه. میگه بکت حتی تبل خماره، انقدر گریه میکرد مقنعه خیس بود. تا گریه سبک میشد جوون بعدی میرفت زیر پنجره میگفت و قرن فی بیوتکن. اینو ابن عطیه اندلسی گفت. لذا یه اتفاق مهم میافتاد، بگم و وارد روزه بشم. اتفاق مهم اینه، ادعا اینه، این یه طرف گفت من ضامن بهشتتونم، دیگه نمیتونه خودش دفاع کنه. با اینکه ادعا شده پیغمبر و اون 2 نفر در خانه ایشون دفن شدن، طبیعی بود باید تو خونه خودش دفن بشه. ولی یه روایت داریم با 2 تا هولوگرام علی شرط البخاری و مسلم، انگشتر روشم عطر سجواد زدن اینطوری، علی شرط بخاری و مسلم. که چی؟ گفت من خیلی دلم میخواست تو خونم دفن بشم کنار پیغمبر و بابام، اما انی احدثت بعد رسول الله حدثا، من حادثه ها و بدعت های درست کردم، میترسم کنار پیغمبر دفنم کنید. ادفنونی ما ازواجهی فدفنت بالبقی، منو با همسرانش تو بقی دفن کنید. ضامن بهشت موقع مرگش بود جرأت نمی کنم. اینم مال منابع ما نیست، عرض کردم روایت در اعلی درجه صحت آرمدار، در منابع ما هم نیست. لذا نگاه کنید امیرالمومنین صلوات الله علیه هم در جمل فرمود هر کسی این قرآن رو ببره وسط میدان من ضامن او هستم برای بهشت. یه طرف ادعا کرد به اون وقاحت افتاد، یه طرف که ادعای بهشت. کی میتونه ضامن بهشت بشه؟ صاحب بهشت. شما میتونی بگی که هر کی این سوال جواب بده ماشین کاشانی رو بهش میدیم. این ماشین من مال شماست که میخوای بدی، از جیب خلیفه میخوای ببخشی. ضامن بهشت کیه؟ صاحب بهشته. مالک بهشت و دوزخ ضامن میتونه بشه، وگرنه کی میتونه ضامن کسی بشه؟ اویی که ادعای ضمانت کرد دفن جرأت نکرد کنار پیغمبر تو خونه خودش بشه. اینجا امیرالمومنین فرمود من ضامنم. ای فهمیدین یه جمله رو بخونم که معلوم بشه که چقدر اینجا جمل معاویه‌ایه. بعد روزه میخونم. امیرالمومنین فرمود کی میره قرآن بخونه تیکه پارش بکنن؟ اینا تیر میزنن از دور. تو قرآن میخونی، تو آیه قرآن میخونی، اینا تیرباران میکنن. اینا مدلشون اینجوریه، حمله‌ای، وحشی بازی. یه جوونی اول گفت من، بعد حضرت فرمود بری میکشن تا نشست. دوباره حضرت فرمود که من یأخذ هذا المصحف، کی این قرآن رو میبره فیدعوهم الی، اینا رو به قرآن دعوت کنه بگه از خر شیطان بیاد پایین. و هو مقتول، و کشته خواهد شد. و انا ضامن له علی الله الجنه، من ضامن بهشتش. این جوونه دوباره بلند شد. حضرت فرمود نه تو بشین. دلش سوخت برای جوونش، ولی گفت قد احتبست نفسی اندل یا امیرالمومنین، دیگه نیت کردم خودمو فدات کنم. رفت وسط میدان قرآن رو باز کرد، گفت هذا کتاب الله عزوجل، این کتاب خداست. و امیرالمؤمنین یدعوکم الی ما فیه، امیرالمومنین فرموده برگردید به حکم خدا. فقالت عایشه اشجروه بالرما، تیربارونش کنید. چی گفته بود مگه؟ قرآن خونده بود دیگه. تو هم قرآن میخوندی در جواب. به یه نفر 100 نفر 1000 نفر تیر بندازن مال کربلا نی، مال صفین نی، مال یه منطقه.
زجر کش کردن مال یه منطقه، نه مال معاویه و یزید. این دوتا بیچاره ها برای حفظ دیگران زشتکاری هاشون رو کتمان نکردن که کتمان دیگران اثر کنه، برای همین آبرو ندارن. همین امیرالمومنین وقتی در جمل پیروز شد، عایشه گفت به خاطر من مروان رو ببخش. سلام خدا بر امیرالمومنین، شما خودت تو چه جایگاهی هستی با این همه دستور قتل؟ حضرت فرمود مروان رو هم میبخش. مروان توبه نکرده، شما تعجب میکنید امام حسین حر توبه کرده رو ببخشه؟ اینا اینطوری هن. ما قال لا قط الا فی تشهد، اینا جز تشهد که لا اله الا الله نه به کسی نمیگن، اصلا دنبال کشتن نیستن. اگر هم بکشه دنبال اینه که قتل دیگران کم بشه، وحشیه رو بزنن که بقیه رو اذیت نکنه. اینجا منطقشون سبقت رحمته غضبه، اینا مظهر اسامی خدا، دنبال زدن نیستن. به گونه ای که رئیس جنایتکاران جمل میگه به خاطر من عبدالله ابن زبیر و مروان رو ببخش و فرمود میبخش. همون جور که پیغمبر در فتح مکه فرمود هر کس بره تو خونه ابو سفیان ما میبخش. با اینکه میدونستن ابو سفیان و بچه‌اش نمک نشناسن. بس روزه امشب یه جای سختیه که من باید با اشاره ازش فرار کنم، اما خب خیلی بحث ما هم ربط داره. اتفاقا شما اگر آقا موحد نباشی یا مسلمان نباشی ولی دنبال حق باشی، حق رو بهت نشون میدن. من تعجبم در ماجرای مباهله، میدونید پیغمبر هر کی ایمان نیاورده که نفرین نکرده، که مباهله کسانی هستند که به پیغمبر نسبت دروغ دادن، به خدا هم نسبت دروغ دادن، با اینکه حقو میدونستن انکار کردن. مثلا عیسی پسر خداست، تو هم پیغمبر نیستی. انقدر عناد ورزیدن که دیگه گفتگو و سند و دلیل و مدرک جواب نداد. پیغمبر ما به دستور خدا فرمود خدا بهش برو اینها رو دعوت به نفرین کردن کن، نفرین کنیم فنجعل لعنت الله علی الکاذبین. اینقدر پلید بودن پیغمبر، این همه غیر مسلمان رو کجا نفرین کرد؟ اینا وقتی اومدن چهره حضرت زهرا رو با همون پوشش دیدن و سید الشهدای در آغوش امام حسین، در آغوش پیغمبر، جرئت نکردن بیان نفرین کنن، ترسیدن، گفتن جزیه میدیم. با اینکه جزیه دادن یه جور حقارته، ساغره به قول قرآن. اینا یه چیزایی فهمیدن. گویا چهره های من میبینم که اگر اینا دست بلند کنن ما زیر و رو میشیم. یا للعجب از اون اسلامی که صد رحمت به کفر، که ما این شبای داریم میگیم این دو اسلام نیست، اسلام و کفر، ایمان و شرک مقابل همن، که یکبرون به ان قتلت، وقتی میکشتن تکبیرم میگفتن، و یکبرون به ان قتلت و انما قتلوا بک تکبیر و تحلیلا، داشتن سر الله اکبر میبریدن، الله اکبر هم میگفتن. مسلمان نبودن اینا که صد رحمت به کفار. مسلمان نبودن که فرمود اگر دین ندارید، تو نداشتن. دینشون وحشیگری بود، صد رحمت به بت پرستی. لذا با یه شوقی خولی برداشت سر آورد گذاشت تو تنور. شاد از این که الان اینو برم چقدر پول میگیرم. زنی که نفقه خونه خولی رو خورده بود، اما اگر کسی نور هدایت در او خاموش نشه، گوشت تنور چرا نورانی شده امشب، خاموشه که. این خیلی عجیبه ها. یه وقتی یه ولی یه خدا یه چیزی میبینه، یه وقتی بالاخره زن خولی حتی اگرم مثل خولی نباشه خونه او زندگی داره میکنه، نفقه او رو داره میخوره. اما این نشون میده اگه شما دنبال حق باشی گم نمیشی. حالا من یه جمله ای رو بگم، بیادبی توش اشاره میکنم، دیگه جلوتر نمیرم.
اینا شک، اینا یادشون بود که یه روزی پیغمبر آمد دید حضرت زهرا. اینا برای ظاهر هم بود که ما بفهمیم چی به چیه. بعدا دوید اومد پیش پیغمبر که حسنین نمیدونیم کجان. جبرائیل آمد عرض کرد کنار قصر بنی النجارن، هم دیگر رو بغل کردن خوابیدن، فرشته بالشو پهن کرده که آفتاب نخورن. پیغمبر رفت این دوتا آقازاده رو بغل گرفت، امام حسین گذاشت رو شونش. یکی از این بادمجون دورقابچینا که هیچی نمیفهمید اومد جلو، گفتش که نعمت المطیه یا رسول الله. به ببین کجا نشسته. بلا فاصله پیغمبر فرمود نعم الراکب. من افتخار میکنم که حسینم رو دوشم نشسته. نعم الراکب، او به من افتخار داده، زینت دوش نبی. آمدن این ایام، نزدیک دارن میرن به سمت شام. سر رو چند تا سوار میبردن، نشستن نجاست کوف کنن، سر رو به درختی بستن تاب میدادن. 2 تا اتفاق افتاد، خیلی از منابع نوشته. یکی این که اینا همینجور مشغول بودن، من نمیتونم حرف بزنم، دیدن انگار که با خون رو دیوار داره مینویسه سرخ اترجو امتا قتلت حسینا، امتی که حسین رو کشتن امید دارن شفاعت جده یوم الحسابی، امید شفاعت هم این دینه. از اون طرف راهبه بود عبادت میکرد. این راهبه اینجوری بودن، ما هم بودیم جای اونا. اسلام حاکمیت اسلام نبود که حاکمیت کفر بود. اینا میگفتن این پیغمبر آخرالزمان پیغمبر نیست، ای بود که این چه اسلامیه. میزدن تو بیابون به عبادت تا اینکه پیغمبر آخرالزمان یا اوصیه‌اشو بشناسن. اگه او پیغمبر بوده وصیش باید بیاد من هدایت کنه. امیرالمومنین در سفین یکیو فدای محبتت یا ابا عبدالله، اینجا با سر اومده، تو راست بگو من با سر میام. اومد از در دیر بیرون، دید اون کثافتان نشستن، یه چیزی نوری دید آویزانه به درخت. اونا نور نمیدیدن، او دید، اومد پول داد. خلاصه کنم میخوام برم، از یک سری که انقدر ضربه خورده که دخترش نمیتونه بشناستش. سید جعفر هلی برای قمر بنی هاشم میگه که از اون همه زیبایی هیچی نمونده بود. ولی اونی که دنبال حق باشه از هیکل توحید رب العالمین نور میفهم. اینو برد گذاشت داخل تشتی، شروع کرد با گلاب شستن، بعد شروع کرد به گریه کردن. گفت تو کی هستی که من هر وقت عبادت کردم گریه کردم عیسی رو در خواب به چهره تو دیدم. من فهمیدم اون پیغمبر مظلوم آخرالزمان جد تو بوده. تو چقدر مهربانی که دیدی من راست میگم دنبالت میگردم با سر اومدی.